حکایت فریدون و وزیر و غماز. فریدون وزیری پسندیده داشت، که روشندل و دوربین دیده داشت. رضای حق اول نگه داشتی، دگر پاس فرمان شه داشتی. نهد عامل سفله بر خلق رنج، نهد عامل سفله بر خلق رنج. که تدبیر ملک است و توفیر گنج، اگر جانب حق نداری نگاه، گزندت رساند هم از پادشاه. یکی رفت پیش ملک بامداد، که هر روزت آبسابیش و کام باد. قرز مشنو از من نصیحت پذیر، تو را در نهان دشمن است این وزیر. کس از خاص لشکر نمانده است و عام، که سیم و زر از وی ندارد وبام. به شرطی که چون شاه گردن فراز، بمیرد دهند آن زر و سیم باز. نخواهد تو را زنده این خود پرست، مبادا که نقدش نیاید به دست. یکی سوی دستور دولت پناه، به چشم سیاست نگه کرد شاه. که در صورت دوستان پیش من، به خاطر چرایی بداندیش من. زمین پیش تختش ببوسید و گفت، نشاید چو پرسیدی اکنون نهافت. چنین خواهم ای نامور پادشاه، که باشند خلقت همه نیک خواه. چو موتت بود وعده سیم من، بقا بیش خواهندت از بیم من. نخواهی که مردم به صدق و نیاز، سرت سیر خواهند و عمرت دراز. غنیمت شمارند مردان دعا، که جوشن بود پیش تیر بلا. پسندید از او شهریار آن چه گفت، گل رویش از تازگی برشکفت. ز قدر و مکانی که دستور داشت، مکانش بیفزود و قدرش فراشت. بدندیش را زجر و تعدیب کرد، پشیمانی از گفته خیش خرد. ندیدم ز غماز سرگشته تر نگون تاله و بخت برگشته تر. زنادانی و تیررایی که اوست، خلاف افکند در میان دو دوست. کنند این و آن خوش دگر باره دل، وی اندر میان کوربخت و خجل. میان دو کس آتش افروختن، نه عقل است خود در میان سوختن. چو سعدی کسی ذوق خلوت چشید، که از هر که عالم زبان در کشید. بگویان چه دانی سخن سودمند، وگر هیچ کس را نیاید پسند. که فردا پشیمان برآرد خروش، که آوخ چرا حق نکردم به گوش.